بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. محصلین عزیز و گرامی، درس ششم خود را در فقه احوال شخصی آغاز میکنیم. طبعی که در درس‌های قبلی گذشت ما شما موضوع طلاق یا باب طلاق در کتاب اختیار آغاز کرده بودیم و چند مسئله مربوط طلاق را خواندیم. از جمله مسئله که عمده و اساسی بود انواع طلاق و تعریف طلاق بود که را به تفصیل خواندیم و در این سلاید برتان تشریح شد. بعد از اینکه سلاید تشریح شد رفتیم به طرف کتاب که متن کتاب از ایجا آغاز شده بود، کتاب الطلاق و هو على ثلاثة اوجه، و صورت انواع طلاق را به حیث سنت و بدعت خوانده بودیم. الى این متن رسیده بودیم که در ایجا گفته بودیم و طلاق و غیر المدخول بها حالت الحیض ليس ببدعی، خانمی را که کسی به ازدواج گرفته و امرای شک جای نشده اگر او را در حالت حیض طلاق می دهد طلاق از او طلاق بدعی نیست، و طلاق غیر المدخول بها طلاق خانمی که به او اجازه نشده حالت الحیض در حالت عادت ماهانه بدعی لیس به بدعین بدعی نیست، یعنی این مشکل نداره چرا که به او یک جای نشده و ای را بدعت گفته نشده. به هر صورت به اینجا تا اینجا رسیده بودیم. بعد از این متن بعدی است که هم تر مربوط طلاق میشه و مسئله طلاق را ادامه میتیم، دایی که بخیر برسیم به نهایت باب طلاق. باز بعد از او بخیر میبینیم که مسائل دیگه مربوط فقه حال شخصی چی است که رو پیش ببریم. بنان از این متن آغاز میکنیم، شما متوجه باشین. و اذا طلق امرأته حالت الحیض فعليه أن يراجعها، فإذا طهرت فإن شاء طلقها وإن شاء أمسكها. متن موضوع زیر بیان میکنه که کسی در حالت حیض به خانم خود طلاق بدهد، چون این طلاق با حساب ازی که بدعیس به میاساس صاحب کتاب میگه باید به او پس رجوع بکنه، به خانم خود رجوع بکنه. بعد از اینکه از این عادت ماهانش خلاص شد باز بر از او حق است که او را طلاق میدهد در طهرش، یا ای که اما تو میگیرش و خانم خود نگاش میداره. و اذا طلق امرأته، وقتی که طلاق بدهد خانم خود را، یعنی یک مرد خانم خود را طلاق دهد، حالت الحیض در حالت عادت ماهانه، فعلیه ان یراجعها، پس بالای از او لازم است که ان یراجعها که رجوع بکند به خانم خود. یراجعها این مراجعه بکند پس به خانم خود، یعنی برش بگه که تو خانم مستی، اما طلاق چون یک طلاق است و یک طلاق طلاق رجعیست به او رجوع بکنه. وقتی که رجوع کرد بدون کدام عقد یا بدون تجدید نکاح خانمش میشه. فاذا طهرت، وقتی که پاک شد، این از امی عادت ماهانه که برش طلاق داده بود از این عادت ماهانه پاک شد، فان شاء اگر خواسته باشه طلقها طلاق بدهد به آن خانم، اگر خواسته باشه طلاقش بدهد، و این در طهر در پاکی. و ان شاء امسکها، و اگر خواسته باشه او را بگیره پیش خود، یعنی خانمش باشه، یعنی چی باشه؟ خانمش باشه. ای به خاطر که یک نوع کار ناشایسته را مرتکب شده بود، صاحب کتاب علمای کرام و اونا میگن که باید پس به مراجعه بکنه. و ای اساسش هم امو حدیث مشهوری از ابن عمر رضی الله تعالی عنه روایت است که میگه خانم خود را طلاق داده بود، باز به پیغمبر صلی الله علیه و سلم رسید
باز پیغمبر صلی الله علیه و سلم برش گفت که مراجعه کو پس به او و باز در حالت طهر اگر میخواستی طلاق برش بده. خب بناهن این موضوع به می شکل است که اگر در حالت عادت ماهانه بر از طلاق بدهد باید پس مراجعه بکنه که پاک شد، از عادت ماهانه پاک شد و به او یک جایم نشده بود، در این صورت باز میتونه به طلاق بده، یا متبانش خلاص اگر صرف نظر شده بود از مسئله طلاق بخی خوب و خانمش است و امراش زندگی کرده میتونه. این یک مسئله بود. مسئله بعدی، و اذا قال لامرأته المدخول بها انت طالق ثلاثا للسنة وقع عند كل طهر تطليقة وإن نوى وقوعهن ساعة وقعنا. وإذا قال رزمانك قفت بكي لامرأته المدخول بها بامخان مشكي بامرأز يكجاي شده مدخول بها نبا امرأز يكجاي شده هم بستر شده بو يكجاي شده هم بستر شده چي قف برش؟ انت طالق ثلاثا لسنتي، تو طلاق هستی سه مطابق سنت، تو سه طلاق هستی مطابق سنت. وقتی که گپ برش گفت چی میشه؟ وقع واقع میشه عند کل طهر، در وقت هر پاکی، یعنی در وقت هر از عادت ماهانه خلاص شود، تطلیقتون یک طلاق. و ان نوا وقوعهن ساعت وقعنا، و اگر نیت کرده باشه شوهر وقوعهن واقع شدن امی طلاق ثلاثه یا سه طلاق از ساعت در امی فی الحال در امی عی ساعت وقعنا، ای هر سه طلاق و تر سه طلاق واقع میشه. یعنی وقتی که کلمه را برش استعمال کرد که طالق لسنه ثلاثه لسنه، ای دو احتمال داره. یک احتمالشی که طبعا در وقت هر طهر یک طلاق واقع شود، چرا؟ این مطابق سنت است. سنت امور امو است که، یا به اصطلاح طلاق حسن امی است که او را طلاق بده در هر طهر یک طلاق و دو رجعت نه دو مجامعت نشده باشه، بنابر رجوع به او نکنه، یا رجوع بکنه بس باز یک طلاق اول که داد رجوع کرد، باز طلاق دوم باز طلاق شد، طبعا طلاق دوم که داد باز رجوع کرده با او نمیتونه، چرا که باز او باین میشه از پیش بدون نکاح. اما طلاق سوم که داد از پیش بخی جدا میشه، با او رجوع کرده نمیتونه. دیگه یک احتمالش هم ایست که لسنه مانایی که در هر طهر یک طلاق واقع میشه، اگر ای خواست که نه امی فعل حال هدفش بود، این هدف شوهر بود که امی فعل حال سه طلاق برش واقع شود، او وقعنا ای سه طلاق واقع میشه. و یک مسئله مشهور و بسیار چیز است که سه طلاق در یک لفظ یک زمان واقع میشه، واقع نمیشه. بیمی اساسی میگه که واقع میشه، اما اوجا شما متوجه باشین که در اینجا پیش روی از این متن چی گفته؟ پیش روی متن زا نوشته شده، زا یعنی امام زفر. امام زفر میگه که سه طلاق واقع نمیشه، اگرچه نیت سه طلاق هم کرده باشه، سه طلاق میگه به خاطر واقع نمیشه که این خلاف سنت است. اما دیگر آن میگه که به هر صورتی خود طلاق به اختیار عزیز کار خلاف سنت را کرده، لیکن این طلاق واقع میشه. این طلاق چی میشه؟ واقع میشه. دیگه ای بود موضوع یا مسئله دوم درس امروز. میایم به متن بعدی. متن بعدی از شو میشه که و طلاق الحرة ثلاث و الامة اثنتان ولا اعتبار بالرجل في عدد الطلاق ولا اعتبار بالرجل في عدد الطلاق. خوب متوجه باشین، و طلاق الحرة ثلاث، طلاق خانم آزاد سه طلاق است. چی معنا؟ یعنی یک شخصی که متزوج یا ازدواج کرده باشه با یک زن آزاد، می تواند که این زن آزاد را سه طلاق بدهد. سه طلاق اگر سه طلاق داد، باز بعد از او دیگه حق طلاق نمانده و این خانم از پیش به شکل قطعی دائمی جدا میشه و او موضوع دیگه است که باز حلاله واقع شد و پس به یمده میتونه، و اگر حلاله واقع نشد و پس به یمده نمیتونه. یعنی طلاق خانم آزاد سه طلاق است، و الامت ثنتانی، و طلاق خانم کنیز دو طلاق است. چون کنیز در تمام مسائل، در قسم مسائل
نصف خانم یا زاد است لیجای کنیم طلاق شود، چون یک تیم طلاق وجود نداره، نیم طلاق هم پوره حساب شده، بناهن طلاق خانم کنیز دو طلاق است. یعنی یک کسی که با ازدواج کرده باشه با خانم کنیز یک بار برش طلاق داد، بار دوم برش طلاق داد، ای بالاش حرام میشه. با خانم آزاد تا که 3 طلاق برش نده، 3 طلاق دائما برش حرام نمیشه، بلکه میتواند که در 2 طلاق با او 3 طلاق برش بوده دائما با او حرام میشه، میبخشیم 3 طلاق برش بوده دائما با او حرام میشه و بدون حلاله با او رجوع کرده نمیتونه، و اگر 2 طلاق برش بدهد باز برش حرام میشه، لکن با عقد تجدید عقد به او مراجعه کرده میتونه. ولا اعتبار بالرجل في عدد الطلاق، و اعتبار مورد اعتبار نیست مرد، یا قابل اعتبار نیست، قابل اعتماد نیست، شمرده نمیشه مرد در عدد طلاق. چی معنا؟ یعنی اگر یک خانم کنیز را مرد آزاد به ازدواج گرفته بود، طلاق به اساس زن حساب میشه، به دیگر 2 طلاق حقش است، نه 3 طلاق دیگر به مرد حساب نمیشه طلاق. اگر آزادم بود و خانمش کنیز بود، اما 2 طلاق حق داره، اما 2 طلاق حق داره. میایم به مسائل بعدی. در اینجا تقریبا در این متن امو مسائل را بیان کرده که او مربوط شوهر است. کدام شوهر؟ طبعا طلاق شوهر واقع میکنه، خانم خود طلاق داده نمیتونه و حق طلاق به خانم داده نشده. این شوهری که برش حق طلاق داده شده شرایط از او چی است؟ شرایط از او چی است؟ میگه که و یقع طلاق کل زوج عاقل بالغ مستيقظ، و واقع میشه طلاق کل زوج، طلاق هر شوهری که عاقل باشه، بالغ باشه و بیدار باشه. عاقل به معنا که مجنون نباشه، بالغ به معنا که طفل نباشه، مستيقظ یعنی در خواب نباشه، مستيقظ یعنی بیدار باشه، این طلاقش واقع میشه. به این معنا که اگر یک شخص دیوانه بود طلاق از او واقع نمیشه، اگر طفل بود بر از او خانم گرفته و وقت ازدواج سیسته بود طلاق داد، طلاق واقع نمیشه. اگر در خواب کسی خانم خود را طلاق داد و در خواب بود، هم طلاق واقع نمیشه. و طلاق المکره واقع، و طلاق شخصی که مجبور کرده میشه بر دادن طلاق به زن خود، واقع میشه. اما اینجا فانشته است، امام شافعی میگه که طلاق شخص مکره واقع نیست. مکره جمانا یعنی او شخصی که بالای از او جبر شده باشه، خواه شخصی که بالای از او فشار وارد شده باشه. یک نفر تفنگچه را میگیره به شوهرش و تهدید میکنه او را که اگر تو خانمت طلاق ندی ما تو را میکشم. در امی وقت که حالت به مکره در حالت خطر مرد قرار داشت، خانم خود طلاق داد، طلاق واقع میشه، طلاق میگه واقع میشه. اما امام شافعی میگه که آدمی که شخصی که مجبور شد و مکره قرار گرفت، طلاق از او واقع نمیشه، طلاق از او واقع نمیشه. بنابراین اگر طلاق هم بگه طلاق نیست، بلکه اکراه که دور شد، اما حالت مجبوریت که دور شد، خانمش هست به نیاز به نکاح نیست. و طلاق السکران واقع، و طلاق شخص نشه واقع است. یک شخصی که مواد شراب و مواد الکلی استعمال کرده و او نشه شده، او طلاق از او واقع و خانم خود طلاق داد، طلاقش واقع میشه. اگرچه بعضی مردم میگن که شاید او آدم بی دیوانه یک چیز است، لیکن فقها میگه که نه، چون او دیوانه که دیوانه بود به اساس عذری داشت که او از یعنی از طرفی الله متعال بود، یعنی چیزی عارضه سمایی بود، اما این عارضه است که خودش به دست خود نشه ساخته. وقتی که به خانم خود طلاق گفت، بناهن طلاقش واقع میشه، طلاقش چی میشه؟ واقع میشه، بناهن این طلاق واقع شد، این طلاق چی شد؟ واقع شد. و این که نشه کرده و کار خودش است و جزای دیگه هم برش میده که میگه طلاقش واقع شد. و یقع طلاق قل اخرس بالاشارته، و یقع واقع میشه طلاق قل اخرس، طلاق شخص گنگ بالاشارته، به اشاره، طبعا اشاره که قابل فهم باشه،
اشاره که قابل فهم باشه. کسایی که با این مردم، این و مردم، این و انسان ها سر کار داره، اونا میفهمن که کدام اشاره طلاق پنداشته میشه. بنابراین وقتی که مو اشاره از پیش شخص گنگ صادر شد و معنای طلاق را میداد، طلاق واقع میشه و خانمش از پیشش طلاق است و خانمش از پیشش طلاق است. و کذالک اللاعب بالطلاق والهازل به، همچنان واقع میشود طلاق شخصی که به طلاق بازی میکنه. و طلاق چی میکنه؟ بازی میکنه. طلاق است و طلاق میتیم طلاق ایت کم بازی کردن به طلاق درست نیست. ولی حاضر بیهی و یا به مزاق میکنه و جدی نیست، یعنی به شکل مزاق میگه و خانمش میگه طلاق استی. اما باز برش گفت که ولی ما مزاق میکنه، نه دیجه مزاق نیست. همچنان بازی بر طلاق جایز نیست و هم مزاق به طلاق جایز نیست. اگر این قسم طلاق کسی واقع کرد، طلاقش چی میشه؟ طلاقش واقع میشه و خانم از پیشش جدا میشه. خانم از پیشش جدا میشه. میاییم به متن بعدی. خب این امو شرایطی بود که در او، یعنی اما مردی که طلاقش واقع میشه باید این شرایط قرار داشته باشه: عاقل، بالغ و بیدار. اون کسی که مجبور قرار میگیره و طلاق از اون واقع میشه و کسی که نشه از طلاق از اون واقع میشه، از گنگ به این شکل. و همچنان طلاق کسی که با طلاق بازی میکنه یا با طلاق مزاق میکنه. در این مورد که طلاق مکره واقع است، در این کتابتون یک حدیث آورده در شرح عظیم میگه که حدیث ای بود که در زمان پیغمبر صلی الله علیه و آله یک خانم شوهر خود را میگه بندی ساخته و تا قبل آخره به سینش نشست و او را، یعنی خوابان و به سینش نشست و با یک چاقور هم گره برش گفت که مرا سیه طلاق بوده ای که من تو را میکشم. میگه شوهرش گفت که نکو، یک کارا نکو. میگه میگفت که حتما میکشم. باز بعد از اون مجبور شد طلاق داد. خانمش مجبور ساخت مردک طلاق داد و ای به نبی کریم صلی الله علیه و آله یاد شد. بازو گفت که لا خیر الا فی الطلاق، که رجوع در طلاق نیست. و میگه که قصد طلاق هم داشت، که بنان طلاق واقع میشه. به هر صورتی دلیل احناف بود. آریم به مسائل بعدی. مسائل چی؟ مسائل بعدی که در یه گفته: و من ملک امرأته و شخصا منها او ملکته او شخصا منه وقعت الفرقه بينهما. ومن ملك امراته، کسی که مالک شد خانم خود را، او شخصا منها یا برخی از خانم خود را، او ملکته یا مالک شد خانم شوهر خود را، او شخصا منه یا برخی از او را، وقعت الفرقه بينهما، فرقه و جدایی و افتراق بینشان واقع میشه. ای چی قسم؟ ای هم اگر چی مسائل است که مربوط کنیز غلام میشه و در این زمانه مربوط یعنی کنیز غلام وجود نداره، لیکن این مسئله آمده در کتاب مبرتان تشریح میکنم. یعنی میگه که یک کسی با یک کنیز ازدواج کرده بود، بعد از او همو کنیز خرید. همو کنیز چی کرد؟ خرید، یعنی همه کنیز خرید، تمامی کنیز خرید که زنش هم است و خریدش هم. میگه دیگه این زن شوهر نیست بلکه بادار و کنیز است. یا یک بخشش خرید، یک بخشش خرید. مثلا دو نفر کنیزی که زن از این بود، دو نفر خریدن، یک خریدارشی بود. بنانی بین دو تا شریک شد، مالک خانم خود شد با یک اندازش. بنانی هم از نکاح از بینشون جدا میشه، فرقت واقع میشه. یا یک کسی، یک خانم آزاد غلام را به نکاح گرفته بود، وقتی که غلام را به نکاح گرفته بود، خودش آزاد بود، خانم شوهرش غلام بود. یا وقتی که این احیانا واقع میشه که این خانم همی شوهر خود را میخره، وقتی شوهر خود را خرید، اگر تمامش خرید یا یک اندازش خرید، جدایی بینشان واقع میشه. جدایی بینشان چرا که در ملک یمین، به امرای ملک یمین نکاح ضرورت نیست. اگر سیالی وجود نداره، خب به هر صورتی لکتابتان آمده، من کمی براتون تشریح کردم. دیگه بنابراین در این مسئله چند موضوع در اینجا واضح شد که طلاقی که واقع میشه، طلاق سکران همچنان واقع میشه و طلاق شخص مکره هم واقع میشه
و طلاق اخرس به چیز و همچنان کسی که طلاق میکنه واقع میشه. این موضوعی ایزی که طلاق با طلاق بازی میکنه مزاق میکنه، میگه که حدیث شریف آمده که سلاثون جدهن جدن و حضرهن جد، سی چیز است که بازی کردن با او هم جدیت است، یعنی بازی نداره مزاق نداره در اوجه و جدیتش هم جدیت است که و طلاق و نکاح و العتاق، که نکاح و طلاق و عتاق می باشه. بناهن به این اساس ای را دیگه ای طلاق زنا واقع میشه. طلاق زنا چی بشه؟ واقع میشه. به این اساس تقریبا ما شما رسیدیم به اخیر بخش اول درس ششم ما شما، به اخیر بخش اول درس ششم ما شما که حاوی این مسئله بود که براتون تشریح و بیان شد. بعد از این باز انشاءالله موضوع بعدی ما انواع طلاق از لحاظ سر